شالم از روی سرم کشید و وحشیانه دستاشو به سمت گردن و گوشم برد تا بگرده ببینه گوشواره گردنبندی چیزی دورم هست یا نه. گوشواره‌های صدفیم که یادگار دوست دوره دبیرستانم بود رو با بیرحمی تموم از گوشم کشید. پاره شدن سوراخ گوشم رو حس کردم، اما همه رو تحمل کردم، جز اینکه منو داخل کوچه خلوت کشید و میخواست. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. اما همین که وارد کوچه شدیم چشمامو بستم، دستم روی گوشم گذاشتم و با اینکه همین چند دقیقه پیش با خودم عهد کرده بودم که اسفندیار رو واسه همیشه فراموش کنم، اما فقط زیر لب اسم اونو صدا می‌کردم که یهو نور رو بعد صدای ترمز رو شنیدم. خدایا، اسفندیار اومده بود. اسفندیار واسه نجات من اومده بود. دستشو روی شونم حس کردم. سرمو بلند کردم و چشمامو باز کردم و اولین تصویری که دیدم فرار کردن اون پسره بود. حالا نوبت رسیده بود به ناجی. نگاش کردم و از دیدنش شوکه شدم. از چشمای اونم مشخص بود که چقدر از دیدنم جا خورده و متعجبه و با هراس گفت: مهریما، تو اینجا چی کار میکنی؟ زیر لب با حالت بریده گفتم: مجید جردن. خدایا، یعنی باید باور کنم این موجود واسه کمک کردن به یه زن ناشناس اینطور دل به دریایی خطر زده؟ نه، این امکان نداشت. تمام بدنم عین بید میلرزید. روبروم نشست و کف دستش رو روی زخمم گذاشت و با دلسوزی گفت: ببین این حیوان باهات چی کار کرده. کتفمو گرفت، کمکم کرد بلند شم. کیفم رو هم از روی زمین برداشت و روی دوش خودش انداخت و منو سمت ماشینش برد. با آروم زیر لب گفت: تموم شد، نلرز اینطوری. الان میریم بیمارستان، همه چی درست میشه. اما من قبل از سوار شدن به ماشین آخرین نگاهم رو بدرقه خونه‌ای کردم که با یه دنیا عشق به سمتش اومده بودم و حالا دراش بسته بود و من ناامیدترین بودم. به بیمارستان رسیدیم و پرستار شروع کرده بود به بخیه زدن پوستم، اما هر سوزنی که توی گوشتم فرو میرفت زخم قلبم انگار بیشتر باز میشد. مردی که نگران کنار در اتاق پرستاری ایستاده بود مرد من نبود. مردی که واسه تیمار منو اینجا آورده بود رو اصلا نمیشناختم. از اون فقط یه اسم میدونستم و یه پرونده سیاه به عنوان نزولخوار. من این مردو توی این لحظات سخت کنار خودم نمیخواستم. من اسفندیار رو میخواستم، اما اسفندیار نبود. حتی پدرم و برادرم هم نبودن و به جاشون مجید جردنی بود که جز نزولخواری هیچی ازش ندیده بودم. درد بخیه رو اصلا حس نمی کردم. درد من فراتر از این زخما بود که یه مرتبه بغضم ترکید. دور و بریام فکر می کردن درد منو زمین زده. واسه همینه که دارم گریه می کنم. مجید جردن با نگرانی از بیرون خودش رو به داخل رسوند و اومد کنارم وایساد. دکتر لبخندی زد و رو به من گفت: حق داری واسه نامزد خوش‌تیپت ناز کنی دختر. از شدت عصبانیت چشمامو بستم. بعد از بخیه دکتر سرم تجویز کرد. مجید جردن روی صندلی کنار تختم نشسته بود و یه طوری که با مرتبه قبل خیلی فرق داشت به من زل زده بود. این نگاهش برعکس نگاه اون روزش اصلا کثیف نبود. یه نگاه بود که عمقش آدمو میترسون. متوجه نگاه من به خودش شد و با یه لحن عاجزانه با 3 بار چندم گفت: میشه یکم از آب میوه بخوری؟ همه حرصم از دنیا رو سر چه کسی بهتر از مجید جردن نزولخوار میتونستم خالی کنم. واسه همین با خشم و نفرت گفتم: از همتون بدم میاد. از اون محلتون حالم به هم میخوره. چند ثانیه نگام کرد. دستی روی صورتش کشید و گفت: منم همینطور. منظورشو نفهمیدم. وقتی نگاه متعجبم رو دید گفت: هیچ کس اندازه خودم از من بدش نمیاد. بعد از گفتن این جمله کتشو برداشت، اما قبل از خروج از اتاق گفت: بیرون منتظر میمونم که حالت بیشتر به هم نخوره. سرمت که تموم شد میرسونمت. البته اگه بهم اجازه بدی لطف بزرگی کردی، چون خیلی نگرانم. راهی جز قبول کردن نداشتم، چون اصلا حال روحی و جسمی مساعد نبود. اینکه کل مسیر حرفی نزد و نگاه معذب کننده ای نداشت واسم قابل احترام بود. نپرسید اون وقت شب برای چه کاری به اون محله جهنمی رفته بودم. سرزنشم نکرد، نصیحتم نکرد. رفتارشون قدر خوب بود که گاهی به شدت احساس شرم میکردم.
وقت رفتن که رسید قبل از اینکه پیاده شم ازش تشکر کردم. محترمانه سر تکون داد و گفت لطفاً آنتی بیوتیکایی رو که دکتر واسط نوشته رو سر وقت بخور. فردا هم پانسمان تو عوض کن. زیر لب گفتم حتما، ممنونم. سرش رو پایین انداخت و با یه شرم غمگین گفت باید بابت جسارت امروز معذرت بخوام. نباید پامو از گلی من بیشتر دراز میکردم. ولی باور کن قصدم ناراحت کردنت نبود. منو ببخش. امروز بار 4 بود که دیدم تو. بیشتر به این نتیجه رسیدم که تو با همه دخترا نه، با همه آدمایی که تو کل زندگیم دیدم فرق میکنی. بهم حق بده که دوست داشتن دست خودم نباشه، اما قول میدم دیگه با حسم اذیتت نکنم. حرفمو نشنیده بگیر. از این لحظه به بعدم اگه احساس کردی کاری از دستم واسط ساخته هست بهم بگو، در خدمتت هستم. نمیدونم چرا که دفعه از پیاده شدن و حرف نزدن منصرف شدم. دستگیر یه در رو رها کردم. در رو بستم و رو بهش گفتم منم از شما و از درکتون و لطف بزرگ امشبتون ممنونم و هرگز این کار شما رو فراموش نمی کنم. ممنون که متوجه شدی توی وضعیت شنیدن و درک ابراز عشق یه مرد دیگه نیستم. با یه لبخند غم‌انگیز گفت کاش مرد اول بتونه زخم قلب تو درمون کنه. کاش کنارش خوشحال و آروم باشی. کاش همه چی درست شه. از شنیدن حرفاش به شدت جا خوردم. نمیتونستم باورش کنم و نمیدونم چطور شد که بغضی رو که از سر شب تا حالا پنهونش کرده بودم ترکید. اب شدم. باریدم و عجیب‌ترین اتفاق ممکن برام رخ داد. بهم نگفت گریه کن. دستمال دستم نداد. تازه خودشم همراهم شروع به گریه کرد. با دیدن گریه‌اش اشکم بند اومد. با تعجب که نگاش کردم میون گریه لبخندی زد و گفت ننم بیرونم انداخته. دل منم پره. خوب. نتونستم نخندم. خنده اونم با خنده های من بیشتر شد. هر دو میخندیدیم و اشک میریختیم. با پشت دست اشکاشو پاک کرد و رو به من گفت اجازه هست؟ نفهمیدم واسه چی اجازه میگیره. وقتی که دستشو نزدیک صورتم آورد تازه متوجه شدم واسه چه کاری اجازه گرفته. میخواست اشکامو پاک کنه، اما من با کمی شرم صورتمو عقب کشیدم و برای عوض کردن جو گفتم مادرتون حتما خیلی دوستتون داره، فقط ازتون ناراحته. آهی کشید و گفت حق داره. میگه خونه مردم کلفتی کرده، نون حلال بهم داده، درس بخونم آدم حسابی شم. میگه شیر به وضو بهم نداده که طیب و طاهر بار بیام. میگه سرش به مهر پایین اومده، نجیب بوده، گناه نکرده که عاقبت هیچ کاریش بلا نشه سر بچش. به اینجا که رسید بغضش مانع از ادامه حرف زدنش شد. آروم و زیر لب گفتم با شغلتون مخالفه؟ آه غلیظی کشید و با یه لبخند تلخ ادامه داد با سر تا پا مخالفه. هرچی واسش میبرم دست بهش نمیزنه. لب چیزی که از من باشه نمیزنه. اینا خیلی درد داره. میدونی چرا؟ چون من به حرفش گوش دادم. درس خوندم. خوبم خوندم. سخت بود. خفت کشیدم، کار کردم. درس خوندم تا خود لیسانس، اونم با بالاترین نمره ها. اما کارنامه تو این مملکت به درد نمیخوره. تا توش بند په نباشه، تا کله گنده نباشی، هیچ جا نمیرسی. کله کوچیکا تو این مملکت له میشن. من درس خوندم. درست زندگی کردم. به حرف ننم گوش دادم. اما هیچ فرقی نکرد. روز به روز بدتر شدم. ننه اسفندیار روز به روز اوضاعش بهتر شد. چون پسراش خلاف میکردن. سنگینم خلاف میکردن. اما ننه من مریض شده بود. استخوناش خوش شده بود، بس که کلفتی کرده بود. من هر کاری کردم واسه این بود که یه روز، فقط یه روز ننمو ببینم که عین ننه اسفندیار، عین بقیه خانوما خانومی میکنه. من یاد گرفتم بی پدرایی مثل من یا اونا که پدرشون دم کلوف نیست هیچ راهی جز زیرابی رفتن واسه رسیدن به بالای برج آبی ندارن. تو این خراب شده فقط 3 جوره که میشه وضعت خوب بشه و پولدار شی. اونم همش به پدرت ربط داره. 1. پدرت پولدار باشه. 2. پدرت در بیا تا پولدار شی. 3. پدر مردمو در بیاری تا پولدار شی. من 2 تا راه اولو یا نداشتم یا سعی کردم نشد. 3 آخرین راه هم بود. حس عجیبی داشتم. هم ازش ترسیده بودم، هم صداقتش منو تحت تاثیر قرار داده بود. و دروغ چرا؟ به اندازه همه غمای دنیا دلم براش سوخته بود. بعد از اون شب با اینکه دیگه نه مجید جردن رو دیده بودم و نه تماسی باهاش داشتم، اما باید اعتراف کنم هر از گاهی بهش فکر میکردم. نه اینکه توی من حس جدیدی متولد شده باشه. نه هرگز. من مثل مادر یک زایی بودم که عشقو فقط یه بار به دنیا آورده بود. من به جز عشق اسفندیار دیگه هیچ عشقی رو
نمیتونستم توی دلم جا بدم. اما چشما و صدای مجید جردن اون شب عجیب رنگ صداقت داشت و همین باعث شده بود ترحم من برانگیخته بشه. و احساس میکردم شاید من تنها کسی بودم که تا به امروز تونسته در حضورش خود واقعیش باشه و به اون چه هست اعتراف کنه و احساساتشو اینطور بی هراس کف دستش مقابلم بگیره. با خودم فکر میکردم اگه مجید با این ظاهر و هوش و تحصیلات متعلق به یه خانواده دیگه و یه محله غیر از اون محله بود، آیا بازم مجید جردن میشد؟ که بی اختیار به یاد فرامرز افتادم. مشکل فرامرز چی بود؟ نه فقر، نه محله، هیچ کدوم. پس چرا فرامرز ما هم دست کمی از اون نداشت؟ و واسه این سوالم هیچ جوابی پیدا نمی‌کنم. این روزا لبخندای مرموز و فاتحانه فرامرز منو حسابی میترسونه. یه ماهی از موعد پرداخت بدهی مجید جردن گذشته و هرچی واسه برگردوندن مبلغش اصرار میکنم کاملا بیفایده است. فرامرز هر روز وحشتناکتر میشه. روی پیشونیش انگار با آهن داغ کلمه طمع رو کوبیدن و از چند فرسخیش میشه حرص و طمع رو از وجودش حس کرد. وقتی متوجه شدم که مادرم در خفا پدرم رو برای فروش خونه راضی کرده تا تو سرمایه گذاری فرامرز سهمی داشته باشه، احساس کردم یه احمق به تمام معنا. توجیه فرامرزم مسخره ترین دلیل دنیا بود. مهری، اگه تو و مهسا میفهمیدید نگران میشدید. ببین سهام چطوری داره بالا میره. پادشاه این سهام خودمم. بعد یه خونه پدر و مادرمون رو بدیم به جاش 10 برابر بهشون برگردونیم. به خدا نمیدونی مامان چقدر ذوق داره و چه برنامه‌ها واسه سهمش داره. یکم صبر کن، سهم تو هم محفوظه. وقتی این حرفا رو میزد دلم میخواست جا خودکاری سنگ مرمر روی میزشو بردارم و یا تو سر خودم بکوبم یا سر اون، بلکه این حجم از حرص و طمع و جهل با هم تموم بشه بره. اما به جاش فقط فریاد زدم تو میفهمی به این یارو جردن چقدر بدهکاریمو هر روز که میگذره چقدر بیشتر میشه؟ میفهمی منم بهش بدهکارم؟ تمام پسنداز و سرمایه گذاری این همه سال کارا حمالیم رو دادم که امروز رو نبینم. اومدم اون چک و سفته ها رو که 100 سالم کار کنم نمیتونم پس بدم امضا کردم که بدهیمون به مردم تموم شه. زیر بار نزول رفتم که تو و خانواده و سقفمون نابود نشه. چی کار داری میکنی فرامرز؟ چرا این سهام لعنتی رو نمیفروشی؟ و آرامشش وقتی ادای برادر مهربون رو در آورد و از پشت میزش بلند شد و کنارم ایستاد و دستمو گرفت و گفت یکم به هم زمان بده. خودت ببین داره همه چیز عالی پیش میره. بیشتر طوفانی میکرد. وقتی مکسمو دید ادامه داد فقط 1 هفته مهری ما. فقط 1 هفته دیگه. باشه؟ همه چی تموم میشه. اون وقت دیگه مجبور نیستیم دوتایی زیر دست این کاپیتان پرمدعا کار کنیم. دیگه نمیتونه بهمون فخر بفروشه و به تو پوز نامزدشو بده. دستمو از دستش بیرون کشیدم و با یه خنده پر از تأسف گفتم تو واقعا فکر میکنی اون آدمو حرف اون نامزدش واسه من مهمه؟ تمومش کن فرامرز. همین امروز سهامو بفروش. با صدای چند ضربه به در صدامو پایین آوردم و بعد از ورود منشی جوان فرامرز تصمیم گرفتم اتاقو ترک کنم. دخترک تازه وارد بیش از حد و قلوف شده دلش میخواست لوند و دلبر باشه و مشخص بود فرامرز با وعده‌های بزرگ مغز کوچیکشو پر کرده و من چقدر از وجود این برادر شرمنده بودم. تو افکارم غرق بودم و میخواستم در رو ببندم که یه لحظه اسمی توجهمو جلب کرد. وقتی منشیش گفت انجام شد. اینم از حساب بلند مدت اسفندیار صفاری. با چشمای گرد شده برگشتم و رفتم سمت منشی. فرامرز با برگشتنم دست و پاشو حسابی گم کرده بود. برگر رو از دست دخترک بیرون کشیدم و فقط یه نگاه کافی بود تا متوجه بشم فرامرز در حال تکرار چه گند بزرگیه. واسه همین فریاد زدم تو باز داری حساب مشتری رو خالی میکنی؟ برگر از دستم قاب زد و با خشم گفت ساکت شو بابا، صداتو بیار پایین، الان همه میفهمن. اما من اگه آروم و بی صدا میموندم قطعا سکته میکردم. اشکام بند نمیومد. فریاد زدم و گفتم خیلی کثافت و طمعکاری. من دیگه نمیذارم این بازی کثیف رو ادامه بدی. اما سیلیش آخرین حکمی بود که نابرادریشو واسم ثابت کرد. با نفرت گفت خفه شو، پاتم از گلیمه درازتر نکن. حواست باشه داری چی میگی. اگه یه کلمه دیگه حرف بزنی یه قرون بهت نمیماسه. اون وقت ها میمونی و چک و سفته ها و خونه ای بابایی که رو هواست. از تو زندانم نمیتونی کاری واسه شون کنی. خدایا کاش زندگی من شبیه فیلم فارسیای آبکی یا فیلم هندیای مسخره بود و همین حالا کسی خبر می آورد که اشتباهی رخ داده و فرامرز
برادر واقعیم نیست. وگرنه اگه برادر واقعی هم خونم بود چطور میتونست با من اینطور رفتاری داشته باشه؟ این چند روز زندگیم حسابی به هم ریخته. مدام سرگیجه دارم و همه چیز دور سرم میچرخه. به خونه‌ای که دیگه واسه ما نیست نگاه میکنم. دیگه حتی نمیتونم اشک بریزم. وقتی میبینم مادرم حتی پلاک کوچیک چند گرمیش که سوغات مکه پدر خدا بیامرزش بوده رو همراه حلقش واسه سرمایه گذاری یکی دونه پسرش فروخته، جست و کوت و انتظار برای یه زلزله مهیب که بیاد و سقفمون رو روی سرمون خراب کنه، چه کاری میتونم بکنم؟ به حساب خالی شده اسفندیار فکر میکنم. به اینکه وقتی بفهمه برادر منی که تفاوت هامون رو عامل اصلی جواب منفی میدونستم، اینطور موجوده طمعکار و فرومایه‌ای چطور نگاه میکنه؟ به چشمای خسته پدرم نگاه میکنم که توان خشم هم نداره و خودشو باخته. امروز که پدر رو در جریان کارهای فرامرز قرار دادم، یه لحظه در مقابل چشمام پرکشیدن روح از بدنش رو دیدم. پدرم آدم خوبی بود. شاید اشتباهاتی توی زندگیش داشت، اما هیچ وقت ندیده بودم خواستش حتی واسه دشمنشم چیزی جز خوبی باشه. اما اون لحظه انگار در خودش فرو ریخت. دقیقاً میدونست اشتباه امروز فرامرز رو به کدوم اشتباه دیروزش مدیونه. بعد از شنیدن حرفام خسته بلند شد و فقط زیر لب گفت: فعلا مادرت نفهمه که سکته میکنه بیچاره. خودم یه خاکی به سرم میکنم. باید فرامرز و خانوادم رو نجات میدادم و سکوت دیگه کمکی برای اونا محسوب نمیشد. تصمیممو گرفته بودم. از مؤسسه استعفا میدادم و بعد هر طور که شده بود به کمک پدر و تهدید فرامرز رو مجبورش میکردیم بدهی مجید جردن رو پس بده و بقیه پول رو هم به حساب مشتریا برگردونه. امروز اولین کاری که توی مؤسسه کردم نوشتن نامه استعفام بود. وسایل شخصیم رو هم از روی میز کارم جمع کردم. امروز به وضوح اینو حس کردم که هیچ چیزی توی این دنیا موندگار نیست. شغلم و تمام زحمات چند سالم رو امروز با دستای خودم برای همیشه کنار میذاشتم. منتظر بودم جلسه فرامرز تموم شه تا به پدر تماس بگیرم. وقتی به مؤسسه رسیده بودم توی جلسه بود و طبق گفته منشیش جلسه خصوصی مهمی داشت. فکر میکردم با کامران دلفانی جلسه داره، اما وقتی کامران رو دیدم که تازه وارد مؤسسه شد برام یه علامت سوال ایجاد شد که این جلسه چند ساعته یه سره با چه کسیه. بیشتر از هر موقع دیگه‌ای حوصله حرکات این کاپیتان رو نداشتم. اما اون امروز به شدت دلش تحقیر کردن و طعنه زدن میخواست. با فقر از برنامه‌های آینده‌ش و نامزدش تعریف میکرد و مدام بحث لیاقت و وسط میکشید و بی‌لیاقتی امثال مثل من رو به رخم میکشید. بی‌حوصله از جام بلند شدم. تصمیم داشتم برم سرویس بهداشتی تا از شر جملات تکراری این بشر راحت بشم. اما آخرین جملهش باعث شد نتونم جلوی خندم رو بگیرم وقتی کودکانه توی جمع گفت: حق با مادرمه. میگه بعضیا یه وقتا ناجور خرد میشن و به بخت و اقبال خودشون لگد میزنن. با خنده برگشتم و گفتم: به وجنات و کلاس خانم دلفانی نمیومد چنین ادبیاتی داشته باشن. اما اشتباه کردم جوابشو دادم. انگار منتظر همین بود که اینطور فاتحانه از جا بلند شد و حالا رجزخونیشو مقابلم شروع کرده بود. سعی کردم اهمیت ندم، اما توهین به مردی که اون روز کنارم دیده بود رو شروع کرد. توهین به اسفندیاری که مردونگیش برای موجود حقیر و خفیفی چون کامران دلفانی حتی قابل درک نبود. توهینشو از یه حد که بیشتر کرد نتونستم سکوت کنم و با جدیت گفتم: دهنتو ببند. اما انگار اصلا قصد عقب نشینی نداشت. بحث بالا گرفت و تون صداش به شدت بالا رفته بود که ناگهان در اتاق فرامرز باز شد. منتظر بودم بیاد و مثل همیشه مقابل کاپیتان سرکش کنه و منو محکوم به سکوت و احترام کنه. اما وقتی همراه مجید جردن از اتاق خارج شد بهت زده شدم. کامرانم به مجید با تعجب نگاه میکرد. فرامرز پرسید: اینجا چه خبره؟ کامران با یه لحن زشت رو به من گفت: از این بی نزاکت بپرسی بهتره. متوجه نگاهی مجید جردن شدم که به من دوخته شده بود و در یک لحظه بعد از حرفی که کامران زد پر از خشم شد. چند قدمی سمت کامران اومد و با اینکه از اون کمی از نظر جثه ریزتر بود اما صلابتش باعث شد کامران عقب نشینی کنه. مجید جردن با تحکم گفت: نزاکت اینه که بلد باشی با یه خانم محترم چطور رفتار کنی. مجید جردن اون روز و خیلی روزای دیگه پشت من در اومد. بی توقع و در حاشیه از من دفاع کرد و دیگه هیچ وقت در مورد حسش و پیشنهادش هیچ صحبتی نکرد. پدر فرامرز رو مجبور کرد سهامو بفروشه و بدهیشو پرداخت کنه
فرامرزم به ناچار پذیرفته بود. فکر می‌کردم کم کم سایه سیاه نزول داره از زندگیمون رخت برمی‌بنده. این روزا بیشتر از همیشه دلتنگ اسفندیار می‌شدم. اما با کار فرامرز اونقدر از خودم شرمنده بودم که به خودم اجازه نمیدادم حتی تو فکرم از قلب اون برای خودم سهمی بخوام. جلسات پی در پی و صمیمیت فرامرز و مجیدم باعث نگرانیم بود. اما هیچ کدوم توضیحی از این بابت به من نمیدادن. امروز که برای انجام کاری از خونه بیرون رفته بودم، وقتی برگشتم صدای آژیرای آمبولانس و رنگ سرخ چراغاش منو وحشت زده کرد. جسم نیمه جون فرامرز که از هر دو مچ دستش خون مثل رود جاری بود رو روی برانکارد از مقابل چشمم تا آمبولانس بردن. مامان و مهسا زجه می زدن. بابا تو سرش می کوبید. اما من فقط نگاه می کردم. من سراسر نگاه شده بودم و اشکی نداشتم. عاجز و ناتوان خودم رو داخل خونه کشوندم. رد خون روی سنگ فرش کف خونه و دیوارای خونه فریاد می زد دیگه هیچ چیزی درست نمیشه. به اتاقش رسیدم. لپتاپش روی میز باز بود و صفحش روشن بود. خدایا چه چیزی برادرم رو دوباره به مرگ دعوت کرده بود. فرامرز که تا 1 ساعت پیش که من خونه بودم حالش خوب بود. چه خبری باعث شده بود که اینطور از زندگی استعفا بده؟ نگاهم به صفحه مانیتور افتاد. سقوط 100% همه سهامش. چه اتفاقی افتاده بود؟ صفحه بورس رو بالا و پایین کردم. این غیر ممکن بود. چطور ممکن بود همه سهام رقیب سهام فرامرز خریداری بشه و با قیمت شکسته و معادل هیچ عرضه بشه تا اینطور منجر به ریزش و سقوط سهام فرامرز بشه؟ نابود شده بودیم. برادرم رو توی گور، خانواده‌مو بی سقف سر و سیاه پوش و خودمو پشت میله‌های زندان می‌دیدم. امروز بعد از 5 روز بالاخره فرامرز به هوش اومد. حرفی نمیزد و فقط به یه نقطه خیره بود. مامان بالا سرش خدا رو شکر می‌کرد. اما بابا واسه دیدنش نیومده بود. توی حیاط بیمارستان نشسته بود و بعد از سالها دیدم که دوباره یه پاکت سیگار بهمن خریده. میون گلای رنگارنگ فضای سبز بیمارستان توی ماه اردیبهشت، بهترین ماه سال، رد دود خاکستری سیاه پدر که دقیقا رنگ موهاش بود حرفی تازه اما تلخ داشت. کنارش نشستم. از نفسهای عمیق و کامهای کوتاهی که از سیگارش میگرفت مشخص بود پدرم نای نفس کشیدنم نداره. به عادت همیشه‌اش چند باری سرش رو به نشونه تأسف تکون داد و گفت 6 ماه بود یا 7 ماهش رو یادم نیست. با تعجب نگاش کردم و منتظر ادامه حرفش موندم. گوشه چشمش که از اشک پر شده بود و با سرانگشتش فشرده ادامه داد. یه پسر شهرستانی بود، تازه استخدام اداره ما شده بود. چند ماهی اشتباهی اضافه کاریای اونو واسه من واریز کردن. اولش نفهمیده بودم. وقتی فهمیدم خواستم اطلاع بدم. اما خب همون موقع مامانت فرامرز و تازه حامله بود. وضع مالیمون خوب نبود. کلی مشکل داشتیم. ساکت موندم. چند ماه بعدش قضیه علنی شد. پسر رفت شکایت کرد. میگفت حق منه. گفتم قانون اگه بگه حقته بهت میدم. قانونی هم هیچ مدرکی نداشت و نتونست چیزی رو ثابت کنه. حسابی خوشحال بودم که نتونسته. چند روز بعدش هم فرامرز به دنیا آمد. و شیرینی به دنیا آمدنش رو با خودم بردم اداره و بین همکارا پخش کردم. 40 سال بود حرفش رو فراموش کرده بودم. اون روز که بهم گفتی فرامرز چه کرده، صداش پیچید تو سرم وقتی اونطوری با صورت آفتاب سوخته و چشمای رو به پایین و خستش بهم میگفت مرد حسابی، تو امروز پدر شدی. نمیترسی از آیندهش؟ آره مهریما، باید زودتر میترسیدم بابا. باید زودتر از اینکه ناحق رو نون کرده بودم و داده بودم بچم بخوره میترسیدم. حق با پدرم بود. ترس همیشه چیز بدی نیست. گاهی باید از ناله یه مظلوم تا حد مرگ ترسید. موعد تخلیه خونه فرا رسیده بود و همزمان با اون از عقد پنهونی مهسا با خبر شدیم. از سختی شرایط جدید و آینده‌ای که در انتظارش بود حسابی ترسیده بود و نوع دیگه‌ای از زندگی رو انتخاب کرده بود که البته توی اون فرزندش هیچ جایی نداشت. ازدواج با یه جوونک 25 ساله که تازه از شهرستان واسه کار به تهران اومده بود و جز لباسای تنش آه در بساط نداشت، براش از همراهی خانواده‌اش تو این بارون مصیبت و بلا راحت تر بود. شوهر جدید بچه‌شو قبول نکرده بود و چاره‌ای نداشت جز اینکه امیرعلی بیچاره رو به شوهر قدیمش بسپره. میدونستم آینده بچه در کنار پدر معتاد و بی‌مسئولیت قطعا نابود میشه. وقتی اصرارای من و مامان و بابا رو دید، با کمال میل قبول کرد که امیرعلی رو به ما بسپره و خودش راهی خونه‌ای وقتی بشه که حتی اجاره ماه اولش رو هم از من قرض گرفته بود.
مامان اصرار داشت ماشینامونو بفروشیم و یه واحد آپارتمان توی همون منطقه اجاره کنیم. اما بابا معتقد بود تا جایی که توان داریم باید بدهیای فرامرز رو پرداخت کنیم. واسه همینم به لطف و اجازه عموام تو خونه قدیمی و تقریبا غیر قابل سکنه و خالی پدر بزرگم تو یکی از مناطق قدیمی جنوب شهر تهران ساکن شدیم. حالا از جایی که من اونجا سکونت داشتم تا محله اسفندیار فقط چند ایستگاه فاصله بود. انتخاب فرامرز هنوز حرف نزدن بود و هزینه‌های سنگین روانپزشکم این میون فشار کمی نبود. یکی یکی مشتریای مؤسسه متوجه ماجرا شدن و آشوب بزرگی به پا شد. هر روز تعداد زیادی مقابل مؤسسه تجمع می‌کردن و تعداد شاکیای پرونده فرامرز بیشتر می‌شد. کامران دلفانی عذرمو خواسته بود و رسما اخراجم کرده بود. با اینکه مدت‌ها قبل از اون خودم تصمیم به استعفا داشتم، اما با موقعیت جدید خانواده‌ام واقعا به حقوقم نیاز داشتم. اما این تنها واسه خنک شدن دل کاپیتان کافی نبود و منو به عنوان خواهر رئیس کلاهبردار مؤسسه به طلبکارا معرفی کرد. جهنمو در مقابل چشمام می‌دیدم. فحش‌ها و ناسزاها از یه طرف، نفرینایی که نثار خانواده‌ام میشد بیشتر از هر چیزی قلبمو به درد می آورد. میخواستم هرچه سریعتر از اون معرکه فرار کنم و فقط برم. میخواستم تا جایی که پاهم توان داره بدوام و فرار کنم. نمیخواستم اشکامو کامران دلفانی ببینه. زنی از میون جمعیت به سمتم اومد و بعد از اینکه به سینم کوبید مقنعه‌مو از سرم کشید و بعد از چند تا سیلی پیاپی شروع به تهدید و ناسزا کرد و همین کارش باعث شد بقیه طلبکارا هم به خودشون اجازه بدن که سراغم بیان. مشت و لگدا بر سر و صورت و بدنم فرود می اومد و زن و مردم فرقی نداشت. همه به جونم افتاده بودن. بعد از چند ساعت که حسابی دق و دلیشون رو سر من خالی کردن، همشون رفتن و من با جسمی رنجور و زخمی و روحی از هم گسیخته روی همون تکبله کنار مؤسسه به تماشای غروب آفتاب نشستم. شوری اشکام زخمای صورتمو بیشتر میسوزوند، ولی بیشتر این چیزی که منو میسوزوند و شرمنده میکرد دیدن صورت آزاد در مقابلم بود. سرمو پایین انداختم. حقیقم اوج گرفت. خم شد و خاک لباسمو تکون. دستمو گرفت و بلندم کرد و گفت: آقا فهمیده چی شده؟ نترس مهریما، همه چی رو تا فردا درست میکنه. با بهت و تعجب نگاش کردم و واسه چندمین بار این جمله رو تکرار کردم: نه آزاد، من نمیتونم بفهمم و قبول کنم. بعد سمت ماشینم رفتم. 1 ساعتی از زمان مقرر با صاحب نمایشگاه ماشین گذشته بود. هر طور که بود باید امروز ماشین رو میفروختم. اما قبل از اینکه سوار ماشین بشم آزاد دوباره دستمو گرفت و در ماشین رو محکم بست. تا به حال عصبانیتش رو ندیده بودم. ابروهاش توی هم گره خورده بود و همین باعث شده بود بیشتر شبیه اسفندیار بشه. با تحکم گفت: داری لجبازی میکنی؟ با این وضعیت میخوای بشینی پشت فرمون؟ درمونده تر از اون بودم که قدرت جنگیدن برای رسیدن به خواستم داشته باشم. با ناله گفتم: بذار برم. امروز قرار بود مشتری بیاد واسه ماشینم. دیرم شده. سویچو از دستم گرفت و هنوز از شدت اخمش هیچی کم نشده بود. قبل از اینکه پشت فرمون بشینه منو سمت صندلی کنار راننده هدایت کرد. بعد خودش پشت فرمون نشست و خم شد و کمربندمو بست و گفت: مطمئن باش فروختن این ماشین هیچ مشکلی رو واسط حل نمیکنه. بذار برسونمت خونت. گفتم: آزاد، خواهش میکنم. صداش این بار اوج گرفت و با خشم فریاد زد: خواهش میکنی چی؟ 1 ساعته داری حرف خودتو میزنی. از همون اولم همین بودی. حرف خودت بود. تصمیم خودت بود. تصمیم خودت بود به آقام اینقدر نزدیک بشی و بری و بیای که مردی با اون جبروتو اینطور دلبسته خودت کنی. تصمیم خودت بود یهو نخوایش و اونطور زمینش بزنی. تصمیم خودت بود واسه نجات داداشت بری سراغ مجید که بهت گفتم به وقتش خوب بلده کثافت باشه و اینطور بیفتی تو منجلا. از این به بعد لازم نکرده تصمیم خودت باشه. میدونی چرا؟ چون من از آقام حکم دارم که نذارم دیگه خار به کف پات بره. سرم بره قولم بهش نمیره. شوکه شدم. نفسم به شماره افتاده بود. هم از سنگینی حرفاش، هم از چیزایی که از قول آقاش میگفت. قبل از اینکه ماشین رو روشن کنه با جدیت دستم رو روی دستش گذاشتم و گفتم: مجید، از جریان مجید چطور خبر داری؟ تلخ خندید و گفت: تصورم این بود باهوشتر از این حرفا باشی. کل اون محله از سوپر و بقال و چقالش گرفته تا مجید جردنش همه آدم آقا من. دستم رو روی قلبم که از تمام دنیا خسته شده بود گذاشتم. جواب سوالمو بیشتر کرده بود و آروم گفتم: چی داری میگی آزاد؟ مجید آدم اسفندیاره،
یعنی دم و دستگاه مجید همه واسه اسفندیاره. کلاف دستشو روی پیشونیش گذاشت و گفت آقام به دم و دستگاه اون احتیاج نداره. مجید شاید به خیال خودش گنده شده و عددی شده، اما ته تهش یادش نمیره چقدر مدیون آقامه. عاجزانه گفتم چرا حرفاتو نمیفهمم؟ اسفندیار خبر داشت من رفتم از مجید پول نزول کردم، اینو فقط بهم بگو. آهی کشید و سرشو پایین انداخت و گفت خیلی وقت نیست که میدونه. شاکیه چرا قبلش نفهمیده. این بار نوبت خنده های تلخ و پر از گلایه من بود که میونش بپرسم اون وقت خودش الان کجاست؟ چرا باید بهم کمک کنه؟ کی ازش کمک خواست؟ چرا فکر میکنه کسی که پیشنهاد ازدواجشو قبول نکرده ممکنه پیشنهاد کمکشو قبول کنه؟ آزاد کلافه و با خشم همونطور که ماشین رو روشن میکرد گفت دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستانهای منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. الان وقت لجبازی نیست مهریما، هیچی نگو، فقط یکم تحمل کن و هیچی نگو. گرگم بند نمی اومد و وسط زار زدنم گفتم برادر من کل حساب اسفندیار رو خالی کرده. میفهمی آزاد؟ میفهمی من چقدر شرمنده و ناراحتم؟ من چطور میتونم اونقدر خار و منفعت طلب باشم که قبول کنم از حق خودش بگذره؟ آزاد انگار حسابی دلش به حالم سوخته بود. دستمو برادرانه توی دستش گرفت، طوری که هیچ وقت فرامرز اینطور دستمو نگرفته بود و چقدر بودنش واسم امنیت بود. با لحن آرومی گفت حساب قلبش خالی شده، بیشتر ناراحت اونه. هوای اون حسابو داشته باش مهریما. اشتباه کردیم، من، خاله، تو، هممون اشتباه کردیم. این که چرت که برداشتیم دو تا چهار تا کردیم واسه عشق. پای حساب و کتابو کشیدیم وسط، سبک سنگین کردیم. همه اینا ظلم بود که کردیم. بیشتر از همه به آقام ظلم کردیم. نابود شده مهریما. صبح تا شب به زور 2 کلمه حرف میزنه، انگار دیگه دنیا و آدماشو نمیخواد. حقیقم اوج گرفت و گفتم جز الهام جان البته. آزاد با تعجب نگام کرد و پرسید الهام؟ خودم دیدمش. هاشا نکن که خودم جلوی در خونتون تو ماشین اسفندیار دیدمش. پیاده شد داد میزد، من سیغتم. آزاد به شنیدن حرفم سری تکون داد و با قهقه گفت کی جرأت میکنه سر آقا داد بزنه؟ وقتی اخممو دید ادامه داد اصلا تو اونجا چی کار میکردی؟ چرا پس صبر نکردی بقیه‌اش رو ببینی و بشنوی؟ گفتم چی رو ببینم؟ چی رو بشنوم؟ آقام اصلا اون شب تهران نبود. 1 هفته بعدش تازه اومد تهران. وقتی اومد تازه فهمید اسحاق چه گندی زده. اسحاق شوهر منیره رو میگم. پنهونی رفته با خانواده احمق الهام حرف زده، گفته زنم مشکل داره بچهش نمیشه. خودمم اینو دارم اونو دارم، رضایت بدین دخترتون محرمم شه. اونا هم به طمع مال و منال نداشته اسحاق دختره رو تقدیم کردن به امید عقد دائم. بعدم که اسحاق نامرد سیر شده زده زیر همه چیز. هر روز وعده امروز و فردا میداده. تهش هم که شر شد و گندش در اومد. آقام حقشو گذاشت کف دستش. بعدم یه کار کرد با 2 تا پای شکسته بیاد محضر و سر 1 هفته طلاق منیره رو بده. خدایا من چقدر احمق بودم که اون چرا که با چشیده بودم فکر کرده بودم عین حقیقته و اینطور اسفندیار رو به اشتباه قضاوت کرده بودم. خجالت میکشیدم با آزاد بگم از همیشه بیشتر دلتنگ اسفندیارم. بگم روز و حتی ساعتی نبوده که بدون فکر به اون گذشته باشه. خجالت کشیدم که بگم شاکیم که جای خودش چرا تو رو فرستاده. اما با خودم فکر کردم اینم از مردونگیش بود. شاید میدونسته من از اشتباه برادرم و کار خودم چقدر شرمندم و با دیدنش چقدر میتونم شرمنده تر بشم. شاید میدونسته که اگه خودش بیاد من هرگز غرورم اجازه نمیده کمکشو قبول کنم. فقط 24 ساعت طول کشید تا بدهی همه مشتریای بانک پرداخت بشه و هیچ کسی حتی فرامرز نمیدونست چه کسی این کارو انجام داده. در حال حاضر تنها بدهی ما به مجید جردن بود. به مجید جردنی که حتی اسمش برام پر از ابهام و علامت سوال بود. 1 هفته تمام با تلفن همراهش تماس میگرفتم اما خاموش بود. ناامید صبح که بیدار شدم 1 بار دیگه شمارش رو گرفتم. با شنیدن صدای زن متعجب چند ثانیه مکث کردم. زن با اشوه گفت خانم مهریما نمیخواید حرف بزنید؟ بیشتر متعجب شدم. کمی خودم رو جمع جور کردم و سریع گفتم سلام، ببخشید شما؟
صدای مجید رو با خش شنیدم که گفت بده به من ببینم. و بعد که مشخص بود گوشی رو به زور از دست زن گرفته با لحنی شرمنده گفت الو مهریما. مؤدبانه سلام کردم و پرسیدم اون خانم اسم منو از کجا میدونست؟ با یه خنده کوتاه گفت آنایتا دستیارمه. اسمت هم رو صفحه گوشیم افتاده دیگه. جدی جواب دادم متوجهم. من باید شما رو ببینم. یه هفته از تماس میگیرم تلفنتون خاموشه. خب شماره همراه اروپام رو که به فرامرز جان دادم. با همون تماس میگرفتی. من تازه رسیدم ایران. جانم من در خدمتم. متوجه شدم که کلاً در جریان اتفاقای اخیر نیست. واسه همین بدون هیچ حاشیه‌ای پرسیدم به سوالم جواب میدین؟ بله حتما. بعد موقع نیست. میخوای زمان مناسب تری؟ حرفمو قطع کرد و گفت نه خواهش میکنم. لطفا راحت باش. آقا مجید بدهی ما الان به شما با سود و دیر کردش دقیقاً چقدره؟ مکس کرد و گفت الان دقیق نمیدونم. باید بسپرم حساب کنن. اما این چه سوالیه؟ مشکلی پیش اومده؟ نفس عمیقی کشیدم و گفتم چرا به اسفندیار گفتید؟ قول و قرارمون این بود. با صدای غمبار گفت میگن عاشق حسوده. منم شنیده بودم باورش داشتم اما دروغه. از روزی که تو رو دوست دارم وقتی هر بار با اومدن اسم اسفندیار اون عشق و غم و حسرت رو توی چشمات دیدم یهو حس کردم چقدر دوست دارم اونی رو که تو دوستش داری. با خشم و بهت گفتم اینا چه ربطی داره به این که شما افشای راست کنید؟ خودت بهم گفتی یکی از شرطاش اینه که اسفندیار با خبر نشه. منم همین شرطو با شما داشتم. پس چرا بهش گفتی؟ مهریما من کاری نکردم. من فقط میخواستم جلوی یه فاجعه بدتر رو بگیرم. نمیخواستم دوباره مجبور بشی بری از یکی دیگه پول نزول کنی تا بتونی بدهیای جدید فرامرز رو صاف کنی. تازه من به غرور و شخصیتت احترام میذارم. واسه همینم قبول نکردم بدهیتونو به من اسفندیار بهم پرداخت کنه. بهش گفتم هر وقت خود مهریما اینو خواست من قبول میکنم. نمیفهمیدم. هرچی بیشتر از اتفاقا و آدمای اطراف اسفندیار میشنیدم و میفهمیدم انگار بیشتر نمیفهمیدم. اون روز هر چقدر با خودم کلنجا رفتم نتونستم شمارش رو بگیرم. با تمام وجود میخواستم با اسفندیار صحبت کنم. دلتنگش بودم و باید تأسف و تشکرم رو حتما ابراز میکردم. اما احساس میکردم صدام به تنهایی قدرت این کارو نداره. باید میدیدمش. باید ستبری سینش و پهنای شونه هاشو میدیدم. باید سایه مردونش رو حس میکردم تا جرأت پیدا کنم. تا آروم بشم. تا بتونم حرفمو بزنم. با آزاد تماس گرفتم و خواستم از اسفندیار به من یه آدرس بده. امتناع کرد. اعتقاد داشت قطعاً اسفندیار توی محیط کارش دوست نداره پذیرایی خانم باشه. گفت خودش دنبالم میاد و منو برای دیدن فرامرز به یه جای مناسب میبره. اما من اینو نمیخواستم. نمیخواستم منتظر باشه. نمیخواستم قبل از دیدنم توی فکرش تصمیم گرفته باشه که چطور با بی‌نوایی مثل من برخورد کنه که بیشتر خورد نشم. با آزاد گفتم منصرف شدم و خواستم که به اسفندیار چیزی نگه. و دوباره تنها راه چارم مجید جردن بود. مثل همیشه سری تماسم رو با احترام پاسخ داد و منم به رسم هر بار گفتم ببخشید که وقت و بی وقت مزاحمتون میشم. امیدوارم بتونم این محبت و احترام شما رو جبران کنم. با مهربونی مسیر حرفو عوض کرد و گفت خوبی؟ اوضاع رو به راهه؟ مدت‌ها بود که کسی از من اوضاعمو نپرسیده بود و با کسی از حال احوالم حرف نزده بودم. بی اختیار آهی کشیدم و دلم میخواست حرف بزنم. واسه همین گفتم فرامرز بهتره. یعنی دکترش اینطور میگه. وضع خونه‌ام بد نیست. با یه لحن کمی سرزنشگر گفت پرسیدم خوبی یعنی خودت خوبی یا نه؟ تلخ خندیدم و گفتم ای بد نیستم. یه چند تا مؤسسه و شرکت فرم پر کردم. بیکاری داره منو دیوونه میکنه. بدتر از اونم این که بدهکارم. خیلی شرمنده‌تونم. ولی قول میدم در حد توانم همه تلاشمو واسه جبران اون بدهی کنم. حرفمو قطع کرد و گفت تو چرا تا اسم من میاد یاد بدهکاریات میافتی دختر؟ خنده تلخی کردم و گفتم خب چون یه رقم خیلی بزرگ بهتون بدهکارم. با مهربونی و تخنده‌ای که توی صداش موج میزد گفت باشه لازم نیست اینو مدام بگی. کار میکنی ماه به ماه پرداخت میکنی. گفتم خودتونم خوب میدونید اینطوری تا 100 سال آتیم حساب من صاف نمیشه. عوضش من تا 100 سال آتی این شانس و نعمتو دارم که بتونم صداتو بشنوم.
و هر از گاهی هم شاید ببینمت. از حرفش معذب شدم و سری گفتم بهم قول میدین هیچ وقت قبول نکنید این بدهیمو کسی جز خودم بده؟ اگه منظورت اسفندیاره بهت که گفتم تا خودت نخوای قبول نمیکنم. در ضمن دختر گل، همه اون بدهی متعلق به تو نیستا. بدهکار اصلی فرامرزه که اونم قرار نیست آخر اون مریض بمونه. بلند میشه کار میکنه بدهیشو میده. نگران نباش. نمیدونم چرا یه مدت چیزی توی وجودم اصرار داره ثابت کنه که مجید جردن آدم خوبیه. واسه همین پرسیدم ببخشید شما با همه کسایی که بهتون بدهکارن اینقدر رحم و شفقت دارید؟ چند لحظه مکث کرد و بعد گفت نه، راستش اصلا زندگی با من مهربون نبوده. آدم‌ها رحم و شفقت خرج من نکردن که حالا بخوام جبران کنم. از شنیدن جمله‌اش ترسیدم و گفتم پس چرا با من؟ دوباره حرفمو قطع کرد و گفت من با تو رحم و شفقتی ندارم. من برای تو کاری نمی کنم مهریما. من آدم خودخواهیم. توی دنیا فقط خودم واسم مهمه. حالا از شانس تو این جناب خودم خیلی دوستت داره. پای دلم هر کار میکنم. نمیدونم چرا برعکس اون چیزی که من حس میکردم مجید جردن اصرار داد به بد نشون دادن خودش. واسه همین بلافاصله گفتم اون شبی که منو از دست اون خفتگیر نجات دادید، اون شب که نمیدونستین اون شخص منم، چرا به غریبه کمک کردید؟ خندید و با یه ریتم مسخره گفت گناه من نیست، تقصیر دله. بعد میونه خنده هاش ادامه داد فقط دلم بو کشیده بود، وگرنه اهل این جانگولر بازی ها نیستم. من مدلم با همه هم محلیام فرق داره. من پشت بازو و خالکوبی ندارم. یقه واسه ناموز جر نمیدم. من فقط فکر خودمم. میدونی چرا؟ چون فقط خودم بودم که به داد خودم رسیدم. حالا نگفتی با هم چی کار داشتی؟ من حرفو بردم تو حاشیه. ببخشید. هنوز حرفاشو هضم نکرده بودم. اما وقتو مختنم شمردم تا خواستم و بیان کنم. بهم قول میدید این یکی فقط بین خودمون باشه؟ دیگه داری نگرانم میکنی. چی میخوای؟ گفتم نه، چیز مهمی نیست. فقط یه آدرس ازتون میخوام. میشه اگه میدونید بهم بگید الان اسفندیار کجاست؟ با تعجب گفت توقع داری آمار لحظه به لحظه‌ش رو داشته باشم؟ چی شده؟ بینتون شکراب شده؟ شک کردی بهش؟ از صراحت حرفش اصلا خوشم نیومد و زیر لب گفتم نه مسئله اینا نیست. میخوام الان هر جاست برم سراغش. فقط نمیخوام قبلش بهش زنگ بزنم. آهان، میخوای سورپرایزش کنی درسته؟ گفتم نمیدونم، شاید، تقریبا. با خنده گفت فکر نکنم این ساعت روز جایی جز نمایشگاه باشه. البته اگه تهران باشه. با تعجب گفتم نمایشگاه چی؟ وقتی اینو پرسیدم تعجب و توی صداش متوجه شدم که گفت نمایشگاه هنر کوبیسم. دختر، اسفندیار سفاری چه نمایشگاهی میتونه داشته باشه؟ نمایشگاه خودشو میگم دیگه. گفتم اسفندیار نمایشگاه هنر کوبیسم داره؟ قهقهه‌ای زد و گفت آره، مدرکشم از صابون پسخونه گرفته. آثارشم رو تن و بدنش پیاده میکنه. بابا، نمایشگاه ماشین. تو یعنی اینم ازش نمیدونی؟ به این فکر میکنم که من هیچ وقت در مورد جزئیات شغل و محل کارش نپرسیده بودم. اونم حرفی نزده بود. گاهی اوقات که در حضورم با تلفن حرف میزد متوجه معامله ماشین میشدم، اما زیاد به این ماجرا دقت نکرده بودم. هر طوری که بود آدرس نمایشگاه ازش گرفتم و اونم قول داد همه چیز مخفی بمونه. جرأت اینکه خودمو توی آینه نگاه کنم نداشتم. چند باری شالمو در آوردم و کیفمو روی تخت گذاشتم و از رفتم پشیمون شدم. حس می‌کردم مغزم دیگه تسلیم قلبم شده و به خودم که اومدم توی اوج ترافیک همیشگی تهران وسط شهر بودم. واسه پیدا کردن آدرس چندین بار خیابونو بالا و پایین کردم. وقتی تابلوی نمایشگاه شاهین با عکس بزرگ عقابو دیدم ترمز کردم. پاهام انگار اختیارشو از من گرفته بود و خودسرانه و با شتاب به سمت نمایشگاه میرفت. اصلا انگار به سمت اونجا پرواز میکردم. وقتی وارد شدم چند مرد در حال چونه زدن و انجام معامله بودن. پسر جوانی سری سمتم دوید و گفت سلام خانم، خوش اومدید. بفرمایید در خدمتتونم. سویچ ماشین رو سمتش گرفتم و گفتم اون امجی آبی بیرون مال منه. میخوام بفروشمش. سویچ گرفت و دستش روی چشمش گذاشت و گفت به روی چشمم. بفرمایید جلو صندلی هست بشینی تا بچه‌ها بیان قیمت بذارن. جلوتر رفتم. سر چرخوندم. خبری از اسفندیار نبود. شجاع‌تر شدم و بیشتر گشتم. جز عکس آزاد و یاسر روی میز چیز آشنای دیگه‌ای پیدا نکردم.
آروم روی یکی از صندلی‌های فلزی نشستم تا پسرک از راه برسه. چند دقیقه بعد تقریبا وارد معامله شدم. جوون مقابلم نشسته بود و از قیمت پیشنهادیش میگفت. چقدر دلم میخواست جرأت پیدا کنم و از اسفندیار بپرسم. مرد جوون رو به هم گفت من 80 بیشتر واسم نمیصرفه. بازم میل خودتونه. اومدم بگم تو زندگی من هیچ چیزی نمیصرفه. اما با ارزش ترین زندگیم صداش تو کل نمایشگاه پیچید که میگفت بچه اون امجیابیه. بلند شدم. منو که دید سوالش نیمه کاره باقی مون. تازه وارد نمایشگاه شده بود و مشخص بود با دیدن ماشین یکی خورده و حالا با دیدن خود من بیشتر. مثل من وقتی میبینم موهاشو تا این حد کوتاه کرده و ریشاشو تا این حد ملند. مبهوت به من زل زده بود. جواب سلامم رو که خودم به سختی صدام رو میشنیدم فقط با سر داد و همونطور که به من نزدیک میشد با دست و سر به بقیه اشاره کرد بیرون برن. نگاه متعجب سایرین و تعللشون رو حس کرد. انگار این تعلل عصبانیش کرده بود که با صدای نسبتاً بلند و خشمگینی گفت تعطیل. همه در حال ترک نمایشگاه بودن. پسر جوونی که در حال معامله با من بود قبل از ترک نمایشگاه آروم کنار اسفندیار ایستاد و گفت آقا چند تا مشتری داخل مغازه است. خشمگین نگاهش کرد و آروم غرید بگو تعطیلیم. پسرم بدون چون و چرای دیگه‌ای نمایشگاه رو ترک کرد. استرابم چند برابر شده بود و تمام تلاشم این بود که ظاهرم رو حفظ کنم. مدام توی همین چند ثانیه از خودم میپرسیدم کار درستی کردم که اومدم یا نه. نزدیکم که شد حس کردم قلبم ضربانش روی 1000 رفته و الان است که از دهنم بیرون بپره. اما دستاش ناجی این حال بدم شد. دستشو سمتم گرفته بود. بیدرنگ بهش دست دادم به خیال اینکه دست دادن به عادت همیشهش قسمتی از سلامش بود. اما این بار دستمو رها نکرد و همونطور که چند بار میون دستای گرم و مردونش تکونش میداد محکم نگهش داشت و بهم نزدیک شد. سرمو پایین انداختم و بوی دلانگیزشو توی ریه‌هام فرستادم. بوی عطر مخلوط با سیگارشو با گرون قیمت‌ترین و معروف‌ترین عطرای دنیا هم حاضر نبودم عوض کنم. آروم پرسید اینجا رو بلد بودی؟ غمگین لبخند زدم و گفتم من خیلی چیزا از تو بلد نبودم. سمت کاناپه 2 نفره چرمی که گوشه نمایشگاه بود رفتیم. دستمو هنوز رها نکرده بود. انگار دل کندن واسش خیلی سخت شده بود. دقیقاً همون حسی که من داشتم. شاید عجیب باشه که دلم میخواد تا قیامت دستم میون حصار انگشتای گرم و مردونش پنهون بشه. کنار هم نشستیم. جرأت کردم یه بار کوتاه نگاش کنم. اون تک و توک تارای سفیدی که بین موها و ریشاش بود چقدر بیشتر شده بود. با بغض گفتم سفید کردی اسفندیار خان. خندید. از همون خنده هایی که مدلش رو خوب میدونستم واسه چیه. بعضی از مردا وقتی بغض دارن وقتی اشک توی چشمشون میدوه الکی میخندن تا اشک و بغضشون حل بشه توی این خنده جعلی. اما نمیدونن اگه زنی واقعا عاشق باشه میتونه از غم اون خنده ها جون بده. همونطور که تو چشمام زل زده بود آروم گفت نشنفتی میگن غم عشق آدمی زاد و پیر میکنه. لا مروت. زدی حداقل وای میستادی ببینی زندم یا نه. تلخی کلامش قلبمو مچاله کرد. دوباره سرمو پایین انداختم. دست دیگه‌اش رو هم روی دستم گذاشت و حالا دستم بیشتر از زیر دستای گرمش شده بود. سرم که پایین بود یه قطره اشکم روی زانوم چکید. بینیمو بالا کشیدم و گفتم اومده بودم حرف بزنم اما هیچی. بغضم به هم مجال نداد که ادامه حرفمو بزنم و اشکام مثل سیل پهنای صورتم رو پوشونده بود. اما باز دستاش، این بار بازوهاش ناجی این من بیچاره شد. محکم بغلم کرد و بین بازوهاش منو محکم میفشرد. سرم روی سینه‌ش آروم گرفته بود و حالا اشکام تموم شده بود. بوسه هاش روی سرم رو حس می‌کردم. دستم رو روی سینه‌اش کشیدم. درست روی قلبش نگهش داشتم و قفل این زبون و دل لعنتی رو شکستم. دلم واسه تنگ شده بود اسفندیار. منو بیشتر به خودش چسبوند و گفت دل ما دیگه ترکید بس که نبودی. اسفندیار که میاد همه قایم میشن. دیدی که تا حالا بشین ریختی فکر کردی که اسفندیار واسه این که تنهاست همه جا رو به هم میریزه، همه چی رو خراب میکنه. بیچاره اون اسفندیاری که ماه آسمون قهر کرد باهاشو گذاشت و رفت. سرمو از سینه جدا کردم و گفتم آخه دیگه ماهت ماه نبود اسفندیار. ابرو نذاشتم ماه بمونه. من دیگه ماه نیستم. خود ظلمتم. هیچ نوری ندارم. به درد تو نمیخورم. دستمو نزدیک دهنش برد. آروم بوسید و گفت سس. هیچی نگو. ماه ما همیشه ماهه. اصلا یه دونه است. اونم محض نمونه است. با لبخند اشکامو پاک کردم و گفتم
فکر میکردم از دستم خیلی عصبانی باشی، تحویلم نگیری. با اخم گفت اولشو درست فکر کردی. عصبانی که هستم، اما من کی باشم که شما رو تحویل نگیرم؟ گوشه لبمو با شرمندگی کسیدم و گفتم نمیدونم چطور ازت تشکر کنم. یه مرتبه آروم دستش رو گوشه چشمم گذاشت و با یه لحن خاصی گفت وقتی گریه میکنی گوشه چشمت میلرزه. دل ما هم از دیدن این لرزش بد جور میلرزه. نکن با دل ما همچین. ما هیکلمون گنده است. دلمون عین گنجیشکه. انگار نمیخواست تشکر ابراز شرمندگیمو بشنوه. شاید هم واقعا نمیشنید. هرچی میگفتم اون فقط با ولع و نگرانی نگاه میکرد و دست روی صورت و موهام میکشید. شالم روی سرم مرتب میکرد. با خنده کمی عقب رفتم و گفتم اسفندیار دارم حرف میزنم و اصلا گوش میدی؟ جا خورد و با یه نگاه معصوم نگاهم کرد و گفت لاجون شدی. با خنده پرسیدم چی شدم؟ دستمو گرفت و برای بار هزارم با عشق و ولع بوسید و گفت سطمه خوردی این مدت ضعیف معیف شدی. میدونستم تو فرهنگ لغت اون سطمه یعنی همون لطمه‌ای که به واسطه ستم به آدمی وارد شده باشه. دستی کشیدم روی ریشای بلندش و گفتم خودت هم سطمه خوردی. تازه‌شم شبیه داعش شدی با این ریشا. موهاتم حیف بود کوتاه کردی. با لبخند آهی کشید و گفت شما که نبودی دلم میخواست یه ریخته بیریختر باشم. گفتم وا دیوونه، واسه چی؟ سرمو سمت شونه‌اش هدایت کرد. با کمال میل سرمو روی شونه‌هاش گذاشتم و همونطور که صورتمو نوازش میکرد گفت تو نباشی من همه چیم بیریخت میشه. بدریخت میشم. آدم بدی میشم مهریما. این اولین باری بود که اینطور اسممو کامل میگفت. حرفش منو ترسون. نمیدونم چرا، اما ترسیدم. سرمو از روی شونش برداشتم و عمیق نگاش کردم. حالا اون سرشو آروم پایین انداخته بود و انگار از چیزی خجالت میکشید. پرسیدم اسفندیار من خیلی توضیح بهت بدهکارم، اما امیدوارم باور کنی من همیشه حتی وقتی بهت جواب رد دادم عاشقت بودم. تمام این مدتم همین حسو داشتم. ذره‌ای از عشقم بهت کم نشد، بلکه بیشترم شد. سرشو بالا آورد و اشکی رو که با یه نوع خشم توی چشماش دویده بود و دیدم. اما موی رگای خونی توی چشمش منو ترسون. وقتی گفت واسه همین ما رو کوچیک کردی و رفتی سراغ مجید، شرمنده سرمو پایین انداختم و گفتم اسفندیار من چاره‌ای نداشتم. وضعیتم خیلی بد بود. نمیدونستم کار درست چیه. صدای نیشخندش دلمو به درد آورد وقتی همزمان پرسید ما رو اندازه اون مرد ندیدی؟ آره. سری نگاش کردم. هنوز توی چشماش خشم موج میزد. صدامو قدری پایین تر آوردم و گفتم خواهش میکنم اینطوری نگو. من فقط نمیخواستم بیشتر از این از محبت و مردونگی تو سوء استفاده کنم. متوجه هستی چقدر شرمنده بودم وقتی برادرم حساب تو. به اینجا که رسیدم دستش روی دهنم گذاشت و حرفمو قطع کرد و با خشم گفت نگو دیگه. هیچ وقت واسه اشتباه بی غیرت شرمنده نباش. با اینکه میدونستم هیچ غیرتی در وجود این برادر نیست، اما دلخور شدم. اما اونقدر شرمندش بودم که حرفی نزدم. فقط سرمون پایین انداختم و گفتم امیدوارم بتونم لطف تو یه روز جبران کنم. دوباره نیشخندی زد و گفت پس اومدی اینجا اینا رو بگی و دوباره بری. با تعجب نگاش کردم و گفتم من اصلا نمیدونم باید چی کار کنم اسفندیار. من فقط میدونم دلم اگه نمیدیدت دیگه آروم نمیگرفت. دستمو محکم فشرد و گفت دیگه نرو. کمی ترسیدم. فقط نگاش کردم. نزدیکم شد و پرسید گفتی نمیدونی باید چه کار کنی. چی گفتی؟ گفتی امید داری جبران کنی. آره. نبودن تو باید جبران کنی، مگه نه؟ تپش قلبم به شماره افتاده بود. آروم سر تکون دادم. معلوم بود میخواد حرفی بزنه اما تعلل میکنه. بعد از کلی این پا اون پا کردم بالاخره گفت زنم شو. با وحشت نگاش کردم. ترسمو حس کرد. دستمو رها کرد. دوباره سرشو پایین انداخت و با یه صدای ناتوان گفت اگه باید التماس کنم بگو. تا این سن و هیکل واسه هیچی التماس نکردم، اما تو بخوای میکنم. تا قیام قیامت التماست میکنم. دستمو روی قلبم گذاشتم. مغزمو رها کردم و قلبم در حال جون دادن بود. این چند صفحه اخیر دفتر خاطرات مهریماه مرتضوی رو چند باری خوندم. قبل از شروع دوباره خوندن دفتر تصمیمو گرفته بودم. تصمیم گرفته بودم این بار به تصمیم اصل احترام بذارم. چه تصمیم مسخره‌ای.
درست وقتی تصمیم گرفتم به تصمیم طلاقشم احترام بذارم همین حسو داشتم. تصمیم. از تکرار این کلمه مدام زیر لب و توی مغزم فقط یه تصمیم حاصل میشه. باید برم و ببینمش. باید باهاش صحبت کنم. شاید باید منم التماس کنم و بگم زنم شو. تو نباشی من آدم بدی میشم. ولی واقعیت اینه که من احساس میکنم وقتی عسل نیست من اصلا آدم نیستم. نه که آدم بدی باشم. کلاً آدم نیستم. سیگارمو توی جا سیگاری مچاله کردم و رفتم آماده شدم. کتمو برداشتم. دستی بین موهام کشیدم و مثل همیشه تنها آدرسی که نشونی نجاتم بود خونه مادر عسل بود. این چند روز که خبر خواستگاریشو شنیده بودم دوباره محمد سابق شده بودم. قهر کرده بودم. خودمو گرفته بودم. لش کرده بودم. غرورمو تاج قهرمانی کرده بودم و روی سرم گذاشته بودم. خبر نداشتم همین تاج روزی از سرم به دور گردنم سقوط میکنه و اون روز حتما منو خفه میکنه. دوبار بازجویی پیاپی از اسفندیار صفاری و بیشتر از نزدیک آشنا شدن با این مرد باعث شده بود بفهمم غرور و عزت یه مرد رو برای من اشتباه تعریف کردن. اسفندیار صفاری اولین متهمی بود که من دوست داشتم بیشتر باهاش حرف بزنم. حرف جدیدی نمیزد. حرفش یک کلام بود. با سردی و قدرت تمام فقط میگفت من زدم. من کشتم. اما شاید چون من از دریچه نگاه مهریما کسی که معشوقش بود توسط دست نوشته های زنی که اونو اینطور دوست داشت و اون آشنا شده بودم اینقدر مشتاق بیشتر شناختنش بودم. نمیدونم. پشت فرمون بودم که دستیارم زنگ زد و خبر داد با درخواست بازداشت مجید صبر ایوب موافقت شده. خودم هم دقیق نمیدونستم جرم این آدم توی این پرونده چیه. اما یقین داشتم یه قطعه مهم از این پازل گنگ قطعاً با اون حل میشه. قرار بر این بود خودم شخصا فردا همراه چند تا مأمور برای بازداشت مستر پرونده برم. کسی که تا به حال از اون جز توی دفتر مهریما مرتضوی کسی حرفی نزده بود. چند باری زنگ خونه رو فشردم. خودش جواب داد. صورتمو نزدیک دوربین آیفون کردم و با عادت قبل ترا گفتم عسل محمدم. توقع داشتم مثل قبل قهقه بزنه و بگه وای دیوونه چرا اینقدر چسبیدی به دوربین؟ چقدر خنده‌دار شدی؟ بعد به شوق بیام و برای بیشتر خندیدنش دلغکی بشم که بیا و ببین. اما با سردی تموم و خیلی کوتاه گفت دارم میبینم. میشه بیای پایین عسل؟ باید حرف بزنیم. صداش کمی نگران شد و گفت چی شده؟ نازی کجاست؟ اتفاقی؟ نذاشتم حرفش تموم بشه و گفتم نه نازی خوبه. خونه مادرمه. با خودت باید حرف بزنم. در رو باز کرد و گفت خب بیا بالا. گفتم دیر وقته. نمیخوام مزاحم مادر بشم. اما قبل از گذاشتن گوشی گفت مامان تهران نیست. بیا تو. یاد دوران نامزدیمون افتادم که خونه خالی حکم بهشت 2 نفرمون رو داشت. تو دلم قوقایی بود. این که عسل منو به خونش دعوت کرده بود یعنی میتونست یه نشونه خوب باشه. از شوقم آسانسور رو بیخیال شدم و پله ها رو 2 تا یکی بالا رفتم. چند تا پله آخر رو واسه حفظ ظاهر موجه‌تر و آرومتر بالا رفتم. در خونه نیمه باز بود. چند ضربه آروم به در زدم و بعد با آرامش در رو باز کردم و وارد شدم. خونه به شدت به هم ریخته بود. چیزی که من هیچ وقت توی این خونه شاهدش نبودم. از عسلم خبری نبود. چند قدم جلو رفتم. عسل که از اتاق خواب وارد راهروی منتهی به سالن شد، یه لحظه احساس کردم سقف روی سرم خراب شد.